عرض سلام مجدد حضور شما بینندگان ارجمند. در فاصله ای که تاهی که تنفس دادن به ما، پنج سوال از سوالات شما بینندگان محترم رو به من لطف کردن دادن از اتاق فرمان. سوال اول که آقای محمدی اینطور نوشتن که نه چنین نیست، خداوند متعال خدای تمام انس و جن است، ولی چه کسی است که از الله اطاعت کند؟ حالا از ایشان تقاضا میکنم که چون سوالشون کاملا مفهوم نیست، اگر لطف کنن و به نحو واضح تر سوالشون رو مطرح بکنن سپاسگزارشان خواهم بود. ولی من تعارضی نمی بینم بین عرایض خودم و فرمایشات این بیننده محترم که خداوند متعال البته خدای انس و جن است، هرچه هست خدا خدای کل است و تفکیک هم لازم نیست. هرچه که شما بگویید و هرچه به فکر انسان بیاید و هرچه هم که به فکر انسان نیست، خدا خدای همه این هاست. ولی باید ببینیم که مفهوم این بیننده از خدا چیست، یعنی چه که خدا خدای همه چیز است، یعنی چه می کند خدا در سمت خدایی و اساسا مفهوم خدایی کردن چیست. این رو در سوال بعدیتون واضح تر بفرمایید. ولی پرسیدن که ولی چه کسی است که از الله اطاعت کند؟ تنها کسانی که می توانند و به اونها امکان داده شده، فرصت داده شده، اراده داده شده و علم داده شده و مسئولیت و مکافات و مجازات در مقابل اونها قرار داره که اطاعت کنند یا اطاعت نکنند در شرایط محدودی. البته وقتی ما میگوییم که بشر توان دارد، امکان دارد که در مقابل خدا عصیان کند، مقدار و میزان عصیان معین است که تا چه اندازه میتواند عصیان کند، تا چه اندازه میتواند طغیان کند. این نیست که اگر گفتند انسان از خدا اطاعت نمی کند، انسان بتواند که به صورت مطلق عصیان کند و ترک اطاعت کند. مثالی که بارها برای شما عزیزان زده شده این است که اگر یک حشره، یک مگسی، یک پشه‌ای در یک هواپیمایی داخل شده و این هواپیما با سرعت به طرف مشرق می رود، در داخل این هواپیما این مگس هم میتواند به طرف مغرب برود، خلاف جهت برود. اگر ما از نزدیک نگاه بکنیم میبینیم که این هواپیما به این جهت میرود، این مگس به این طرف دیگر میرود. ولی اگر داخل هواپیما برویم و نگاه بکنیم، اونجا میبینیم که درست است که این مگس علی ظاهر خلاف جهت هواپیما حرکت میکند، ولی به ته هواپیما که اصابت می کند حوزه فعالیت او تمام می شود. عصیان او به پایان هواپیماست و به آغاز هواپیما، یعنی بین 10-20 صندلی می تواند که عصیان کند، ولی در این کهکشان ها و در این کائنات و در این یونیورس که نمی تواند خلاف جهت هواپیما حرکت کند. و نهایت امر هواپیما از لس آنجلس حرکت می کند، 4-5 ساعت دیگر در نیویورک تمام می شود، به فرودگاه می رسد، مگس رو هم با خودش به فرودگاه نیویورک می برد. اما در راه البته مگس امکانی دارد که هی روی این صندلی بنشیند، روی اون صندلی بنشیند، به جهت خلاف هواپیما حرکت کند. این رو ما می گوییم که عصیان نسبی یا طغیان نسبی. بشر دارای اراده هست، بشر می تواند که امر خدا را اطاعت کند، می تواند که امر خدا را زیر پا بگذارد. اما باید توجه داشت که مقدار و میزان
اختیار و اراده و امکان و استعداد انسان با مقدار پاداش و جزایی که میگیرد برابری میکند. اختیار انسان مطلق نیست، تنبیه انسان هم مطلق نیست. انسان در یک محدوده‌ای دارای اختیار است و در همون محدوده میتواند که پاداش دریافت کند یا مجازات دریافت کند. جن دارای اراده نیست، شیطان دارای اراده نیست، هیچ مخلوقی و هیچ موجودی غیر از انسان دارای اراده نیست و هیچ مخلوقی و هیچ موجودی غیر از انسان دارای مجازات و مکافات و پاداش نیست. اون چرا که خدا خلق کرده جز انسان که از روح خودش در انسان دمیده و به انسان اراده و اختیار و علم کل اسماء رو داده، هیچ موجود دیگری از این مشخصات برخوردار نیست. اما اینکه خدا به معنای الله، به معنای مالک، به معنای عزیز، به معنای حکیم، به معنای علیم و به معنای مهمتر از همه اینها قدیر، اینها مفاهیم خدایی است. خدا در مقام قدیر قدر هر چیزی رو معین می کند و هیچ چیزی خارج از قدر خودش حرکت نمی کند و امکان خروج از قدر برای هیچ مخلوقی وجود ندارد. در بین مخلوقات، در کل مخلوقات، در عالم هستی، در عالم ممکنات یک مخلوق هم نامش انسان است که این انسان از اراده و استعداد برخوردار است و از علم کل اسماء برخوردار است. هم علم کل اسماء رو به او داده در بعد استعداد و هم یک مقدار و میزان معینی به او اختیار داده و یک میزان و مقدار معینی هم در مقابل این اختیار محدود مسئولیت محدود و پاداش و جزای محدود و مناسب با این اختیار محدود به او داده. و هنوز هم من متوجه نیستم که اول نامه شما مرحوم فرمودید نه چنین نیست، چه چیزی رو نفی میکنید. اون رو امیدوارم که در توضیحات بعدی شما متوجه بشم. در نامه دومی که شخص محترم دیگری مرحوم فرمودند، در اینجا نوشتند که در قرآن کریم اوقات نماز تذکر رفته است، اما تعداد رکعت‌های آن طوری که من برداشت کردم، یعنی بیننده برداشت کردن، مشخص نیست. در این زمینه معلومات بدهید، رای کنید. در قرآن اوقات نماز هم به صورت قاطع و مشخص که نتواند که تغییر بکند و در واقع بر یک زمان کاملا قابل اندازه‌گیری بیان شده باشد، چنین چیزی در قرآن نیست. به صورت تقریب وجود دارد که فاصله بین روز، بین وسط، عصر، مغرب، موقع عشاء، این چیزها رو ما داریم در مورد نماز خواندن، اوقات نماز خواندن، ولی همه اینها بر اساس تقریب است. و اگر ما ضریب محاسبه نداشته باشیم، در واقع نمی توانیم که بگوییم که این تقریب از تدقیق برخوردار است، یعنی دقت در این اوقات نماز در قرآن وجود ندارد. مجسم بکنید که اگر شما در یک بیابانی زندگی بکنید، در یک صحرای زندگی بکنید، شما از کجا می توانید تشخیص بدهید که الان وسط روز است یا وسط روز نیست؟ تقریبا شما می توانید تشخیص بدهید که
الان وسط روز یا نیست. امروز هم ما با داشتن این همه وسایل اندازه گیری تا به ساعت نگاه نکنیم نمیفهمیم که الان وسط روز هست یا نیست. چطور یک انسان میتواند که بدون داشتن سواد، بدون داشتن وسیله، بدون داشتن امکانات 1400 سال پیش در یک جایی تشخیص بدهد که ظهر چه وقت است، عصر چه وقت است؟ اگر در قطب شمال زندگی کنند چطور میفهمند که چه وقت ظهر شده است، چه وقت شب شده است؟ در شش ماهی که در قطب شمال نمیخواید تشریف ببرید که خیلی سرده، همین شمال دانمارک، فنلاند، شمال همین کشور آلمانی که اکثر دوستان افغانی ما اونجا هستند و همینطور مال بقیه ملت ها، شما اونجا چطور میخواید که نمازتون رو بخونید؟ اونجا کی میفهمید که ساعت چند است؟ اونجا چطور عصر رو تشخیص میدهید؟ غروب رو چطور تشخیص میدهید؟ وقتی شش ماه شب میشود صبح رو کجا پیدا میکنید؟ قصدم این نیست که ایجاد اشکال بکنم در پاسخ به سؤال بزرگ و محترم شما و مهم شما، اما میخواهم این رو عرض بکنم که ما اگر پایه های غلط بگذاریم، فرض های غلط بگذاریم، اون وقت خشت اول چون نهد معمار کج، تا ثریا میرود دیوار کج. ما اگر از آغاز کار اوقات نماز رو جزء فرض نماز قائل بشویم و بگوییم که اوقات نماز در قرآن محقق و مقرر و معین شده، اگر این الفاظ رو به کار ببریم، یعنی قاطعیت بدیم به زمان نه به نماز، اگر به زمان نماز ما قاطعیت بدیم، در واقع یک چیزی اضافه کردیم به قرآن. یعنی گفتیم که قرآن دارای حکمت نبوده، که حکمی داده که تحقق اون مشکل است. یعنی گفته در نیمه روز نماز بخوانید. خب نیمه روز رو ما کجا پیدا کنیم؟ همین الان که ما در آمریکا زندگی میکنیم، از کجا ما میفهمیم که نیمه روز کیست؟ میگویند خب کسانی که منجم هستند معین کردند که 1 ساعت و 10 دقیقه از ظهر قانونی که میگذره ظهر شرعی میشه. من چوپان بیابانگرد بی سواد این محاسبات رو از کجا میدانم که ظهر قانونی که ظهر شرعی که 1 ساعت و 10 دقیقه و 30 ثانیه که بگذره وسط ظهر شرعی قرار میگیریم؟ شرع از کجا ظهر دارد و شب دارد؟ مگر ظهر با ظهر تفاوت میکند؟ حالا اگر هم تفاوت بکند، من چوپان بی سواد صحراگرد که با آبادی و با مردم دیگه فاصله دارم، کسی هم نیست که منجم باشد و تقویم همراهش باشه، ساعت همراهش باشه، پس من چه کنم؟ من برای نماز خواندن چه خاکی به سر کنم؟ اگر قرآن قاطعیت در تنظیم و اوقات داشته باشه که نداره. سخن این است که اگر قرآن در موردی قاطعیت نداره، آیا این قاطعیت مشیت الهی است و دلیل بر کمال قرآنه، یا ما تشخیص می دهیم که قاطعیت دلیل بر کماله؟ یعنی ما تشخیص می دهیم که نماز زمانی کامل می شود که اوقات نماز کاملا معین باشد. اگر به دلایلی اوقات نماز معین نباشد، ما در مقابل خدا شمشیر میکشیم و میستیم و از خدا بازخواست میکنیم که این چه نمازی است که مقرر کردی که اوقات اون مشخص نیست. پاسخ خدا این خواهد بود که کمال در همین است که من کردم، کمال در همین است که اوقات نماز رو به تقریب بیان کردم، که چند بار به صورت تعدیلی و به صورت تعقلی، چند بار در زمان طول مدتی که بیدار هستید، 4 بار 5 بار خدا را عبادت کنید. صبح که از خواب برمیخیزید، به نیمه روز که میرسید،
از نیمه روز که می گذرد، قبل از اینکه هوا تاریک بشود. ببینید همه اینها یک معیارهای تقریبی است که به ما داده شده که ما اگر فرض بفرمایید که در 24 ساعت 16 ساعت بیدار هستیم، 4-5 بار در این 16 ساعت عبادت کنیم خدا رو و به یک نحوی فاصله های معینی بین عبادت هامون ایجاد بکنیم که خدا از یاد ما نره، هر چند ساعت یک مرتبه یاد خدا بیفتیم. آیا صبح من، اگر من در قطب شمال کار میکنم، صبح من با شب من چه تفاوتی میکند در زمستان یا در تابستان که همیشه روشن است هوا، مغرب من کی هست؟ میدانم که از نظر تقویمی میشود معین کرد که الان خورشید در کدام حوزه قرار گرفته و روی ساعت و محاسبه تشخیص داد که اگر خورشید بر من تابش می داشت الان مغرب بود. اونها رو می فهمم، من تا حدودی هم بلد هستم، اما سخن من این است که ما باید اول ستاره شناس بشویم بعد مسلمان بشویم، یا ستاره شناسی ارتباطی به اسلام ندارد. ما اول بایستی که حکیم عمر خیام بشویم و تقویم جلالی بسازیم و بعد مسلمان بشویم و مشغول عبادت نماز بشویم، یا اینکه هر آدمی با سواد یا بی سواد، کره شمالی یا کره جنوبی، در ماهواره یا در موشک، در کره ماه یا در کره مریخ، آیا قانون نماز اگر این طور مقرر میشد که رأس ساعتی که ساعت مچی معین میکنه ما باید نماز میخواندیم، اون وقت فردا که راه ما به کره ماه باز میشد، به کره مریخ باز میشد، به بقیه کهکشان ها سفر میکردیم، اون وقت چطور میبایستی نماز میخواندیم؟ یک کمی به خدا اعتماد کنید، یک کمی به خدا ایمان بیشتری داشته باشیم و قبول کنیم حرف او رو. وقتی میگوید این قرآن کامل است، هر چه در این قرآن آمده کامل است، عبادت نماز هم کامل است، به همین شکلی کامل است که من خدا میگویم، و تو هم به همین شکلی بپذیر نماز رو که کامل است که من میگویم، خدا میگوید. اون وقت اگر به این ترتیب ما به عبادت رجوع بکنیم، واقعا وارد عبادت شدیم، واقعا عابد شده ایم و او معبود شده است. اما اگر ما خدا رو در دادگاه صدا کنیم و بگوییم بنشین اینجا ببینم ظهر چه وقت است، مغرب چه وقت است، این چه وضع نماز خواندن است، این چه وضع تقویم دادن است، چرا صبح رو درست معین نکردی، چرا شب رو درست معین نکردی، در کره جنوبی چطور نماز، قطب جنوب چطور نماز بخوانم، قطب شمال چطور نماز بخوانم، این محاکمه ماست که در قرآن آیاتی داریم که افرادی که خدا رو معاینه میکنند و خدا رو امتحان میکنند، به جای اینکه خدا ما رو امتحان کنه ما خدا رو امتحان میکنیم. به شما گفته است نماز به این شرحی که گفتم کامل است، تمام شد اگر ما خدا پرستیم. این ما رو اوقات نماز. در مورد رکعتهای نماز هم در قرآن چیزی ذکر نشده. در مورد بالاتر از همه اینها، در باری متن نماز هم در قرآن چیزی ذکر نشده. یک بار در قرآن گفته شده است که نماز عبارت است از ذکر خدا، ذکر الله. هر چه ذکر الله باشد متن نماز است. گفتیم همه اینها رو. به قسمت دیگری از عرایض من توجه کنید که ما در قرآن یک سری احکامی داریم که مجاز است. مجاز یعنی اجازه داره، یعنی شما می توانید که بین چیزهایی که مجاز است اون چیزی رو که مطلوب شماست انتخاب بکنید. واجب نیست، نماز واجب است،
چند بار هم نماز رو در روز با فواصل عقلانی خواندن واجب است. در نماز ذکر خدا گفتن واجب است. همه اینها واجب است. اما متن نماز، یعنی وقتی میستیم چه بگوییم در داخل نماز، این میتواند که جائز باشد، یعنی جواز داشته باشد، و شخص میتواند که طبق اون جواز عمل کند، میتواند طبق جواز خودش عمل کند. اما چون در قرآن صلات در جماعت هم آمده، بنابراین به شرط عقل که قرآن میگوید تعقل کنید. ما باید ببینیم بزرگان ما، صحابه پیامبر، کسانی که سینه به سینه این عبادت نماز با این تشریفاتی که ما داریم به ما رسیده و تقریبا 90% نماز بدون اختلاف بین شیعه و سنی و حنفی و مالکی و چه و چه و این هاست، بیش از 90%ش یک فرم به خصوص داره، یونیفرمه. بنابراین هر کسی که این نماز رو به این شکل زیبا درست کرده که بدون اینکه بخواهیم که تمرین کنیم که حدس بزنیم که چه کسی بوده، باز وارد یک مرحله دیگری میشویم و من نمیخواهم اون رو مطرح کنم. اون چیزی که امروز ما در نماز میگوییم، از سوره فاتحه استفاده میکنیم، زیباتر از این سوره وجود نداره. از سوره اخلاص استفاده میکنیم، به اوج توحید اشاره میکنه. به رکوع میروید، در مقابل خدا خم میشوید در حالت احترام به خدا و خدا رو به عظمت یاد میکنید و بعد تسبیح میکنید، گوید خدایا ببخش که من تو را عظیم صدا کردم، من همین لغات رو بلدم، بیشتر از این بلد نیستم، اما تو ما فوق عظمت هستی، عظمت دون شأن توست، اما من لغت دیگری نمیدانم، بنابراین سبحان الله. نسبت به عظمتی که به تو اختصاص میدهم پوزش میخواهم، تسبیح میکنم، و بعد پیشانی خودتون رو بر خاک میگذارید و در مقابل او به حالت سجده در میآیید و خود شما در پایین ترین قرار میگیرید و او رو در بالاترین قرار میدهید و او رو اعلا میخوانید و باز هم تسبیح میکنید که از اعلا اعلاتری و زبان من بیش از این لغتی ندارد که استفاده کند. واژه ها در مقابل عظمت تو الکن است و کوتاه است. خب شما این تابلوی نقاشی به این زیبایی که در اوج هنر و زیبایی و عرفان، هر معماری که این رو ساخته، خدا نساخته، بشر ساخته، اما بشری که از چنان حسن انتخابی برخوردار بوده که بهترین ها رو کنار هم گذاشته و عالی ترین شکل ذکر الله رو به وجود آورده که انسان مست می شود از شوق الهی، از عشق به خدا وقتی که با این الفاظ مواجه می شود و در این امواج عشق و وصل با خدا قرار می گیرد و پیوسته نام او در سطوح مختلف تکرار می شود و ذکر او تذکار می شود در جان انسان و انسان مست و شیدای او می شود. خب ما واقعا در مقابل هر کسی که این فرمول رو هم جمع کرده و هر کسی که این نظام رو ایجاد کرده و هر کسی که این ترتیب رو به متن نماز وارد کرده، در مقابل او هم سر تعظیم فرود می آوریم. هر که بوده، اما خدا نبوده. ببینید یک اتومبیلی ساخته شده که همه قطعات او اصلا از آمریکا آمده و اتومبیل رو در افغانستان ساختن. قطعات این اتومبیل مال آمریکاست. ولی مونتاژ این اتومبیل در افغانستان انجام شده. قطعات نماز مال خداست، مال قرآنه، خارج از قرآن نیست، قطعات نماز. ولی اون کسی که انقدر هنرمند بوده
و اینقدر با خدا نزدیک بوده که این قطعات رو از جاهای مختلف قرآن جمع کرده، در کنار هم قرار داده و یک تابلوی شکوهمندی ایجاد کرده که ما از اون به نام نماز استفاده میکنیم. و عظمت این کلمات اینقدر بالاست و اینقدر زیباست که همه جهان اسلام این رو پذیرفتند با مختصر تغییراتی. و ما هم برای حفظ وحدت اسلام و همشکلی و یونیفورمیتی نوع عبادتی که میکنیم بایستی که رعایت این همشکلی رو انجام بدیم و ما هم همین راه رو ادامه بدیم. منتها اگر در یک لحظه کسی از شما سوال بکنه که متن نماز واجب است، متن نماز، کسانی که منتظر هستند که با نظر ایراد و انتقاد به ما نگاه بکنن، برای اونها تصریح میکنم و تأکید میکنم، اگر کسی از شما بپرسد که نماز واجب است یا خیر، قطعا نماز واجب است، دیگه سوال ندارد اصلا. نماز چگونه باید باشد؟ نماز باید ذکر خدا باشد. متن نماز چگونه باید باشد؟ متن نماز باید ذکر خدا باشد. اینها رو یاد گرفتیم. اما اگر از شما سوال بکنن که این متن نمازی که شما میخوانید واجب است یا خیر، متن نماز به شکلی که ما میخوانیم واجب نیست، اما جائز هست، یعنی ما مجاز هستیم، چون هیچ کدام از این کلمات خارج از قرآن نیست، ما مجاز هستیم که از این ترتیب، از این مونتاژ، از این سازمان و از این نظامی که به عنوان متن نماز تهیه شده پیروی کنیم، ولی به شرطی که در ذهنمون داشته باشیم که این نمازی که ما میخوانیم نمازی است که اجازه ما داریم بخوانیم. ولی متن نماز رو به محض اینکه گفتیم واجب است، نماز شما شرک میشود. متن نماز چرا؟ چون این متن رو به این ترتیبی که هماهنگ کردن، مونتاژ کردن، خدا این کار رو نکرده، انسان این کار رو کرده. و کار انسان نمیتواند همسنگ کار خدا باشد. به این لحاظ به متن نماز وجوب داده نمیشود، ولی جواز داده میشود. جواز نماز رو چه کسی داده؟ خدا. متن نماز رو چه کسی داده؟ خدا. ترتیب ارتباط متون نماز رو چه کسی ایجاد کرده؟ نوع بشر. امیدوارم که راجع به رکعت‌های نماز هم باز هم اون ساخته دست انسانه. متن نماز ساخته دست خداست. ترکیب متن نماز ساخته دست انسانه. و باید ما بدانیم که فرق بین مجاز و واجب چیست. و اینها را اگر جا به جا بکنیم خطرات بسیاری داره که وحدت و توحید رو تبدیل به شرک میکنه. بیننده محترم دیگری سوال کردند که اما کسانی که مردم را به اسم الله اکبر میکشند و لت و کوب میکنند، در مورد این مسلمان نماها چه نظری دارید؟ من فکر میکنم که این بیننده محترم خودشون پاسخ و خودشون رو دادند و در واقع این سوال ایشان متن ترجمه مفهوم افترا هست. افترا یعنی که نسبت بدهیم یک چیزی رو به چیز دیگر که وجود خارجی نداشته باشه. مثلا ما بگوییم که خدا گفته است که کافر رو بکشید. خدا همچی چیزی نگفته. ما سند نداریم برای این کار. یک سند جعلی دروغی خارج از قرآن درست میکنیم که مثلا یک آقایی یا یک شخصیتی همچین حرفی زدن. و بعد میگوییم که در قرآن دستور داده که کافر رو سر ببرید هر جا دیدید. این هم آیش.
یعنی یک قسمتی از قرآن رو میبریم، در واقع متن رو رها میکنیم، یک عنوان رو از متن استخراج میکنیم که نه سر و ته داره، نه مبتدا و خبر داره، نه نتیجه داره، نه به جایی وصله، نه اصلا مفهوم مستقلی داره. کافر رو بکشید. کجا دیدید این رو؟ در وسط یک آیه دیدم که کشتن داشت، کافر هم داشت. این دوتا رو کنار هم گذاشتم، این حکم رو استخراج کردم. افترا یعنی که ما تهمت بزنیم به وجود یک سندی که اون سند وجود نداره. در قرآن تنها در دو مورد شما می توانید که جانداری رو بی جان کنید. اصلا راجع به آدم صحبت نمی کنیم، راجع به کل جاندارها صحبت می کنیم که آدم هم یکی از اونهاست. شما یا برای تغذیه یا برای دفاع، یا برای تغذیه یا برای دفاع. بشنوید چه عرض می کنم. شما یا برای تغذیه صیانت ذات، برای خوردن، و یا برای دفاع از جان دستور دارید که جانداری رو بی جان کنید. اگر شما از گرسنگی تلف می شوید و یک گوسفندی رو پیدا می کنید و باید اون گوسفند رو ذبح کنید، جانداری رو بی جان کنید که از گوشت او مصرف کنید، اگر این کار در قرآن مجاز باشه و گوشت اون حرام نباشه، این یک مورد است که شما جاندار رو بی جان می کنید. نوع دیگرش در مورد دفاع. شما نمی توانید برای تفریح و برای تجارت و برای اسپورت پلنگ و شیر رو در بیابان بکشید. شما ماری رو که در صحرا در حال حرکته، به شما کاری نداره، نمی توانید رو بکشید، بی جان کنید او رو. خالق این مار که او رو جاندار خلق کرده، برای یک هدفی، برای یک مقصدی این را آفریده. امروز که اصلا علم به جایی رسیده که از نظر اکولوژی و از نظر انوایرمنت، که این چیزهای علومی که حالا جدیدی ها روش کار میکنند و اینها، اساسا اگر شما بی جهت یک جانداری رو بی جان بکنید، اصلا تمام سیستم محیط زیست رو به هم میریزید. حالا جمله معترضه‌ای در اینجا باشه که کمی هم از خشونت بحث جلوگیری بشه. چندی پیش ما در آمریکای مرکزی، در اونجا ما یک پروژه‌ای با یک افرادی انجام میدادیم و اینها مربوط به خانه سازی و کارهای مربوط به پناهندگان و از این چیزها، با یک مهندس شهرسازی آشنا شدیم و یک داستانی رو برای من تعریف کرد که خیلی برای من که جالب بود شنیدنش. میگفتش که در یک پروژه‌ای که دولت برزیل به او واگذار کرده بوده، اینها دیده بودند که در یک قسمتی از جنگل یک سری از میمون‌ها که قبلا این میمون‌ها عمر طولانی داشتند و سالم بودند و چه می‌کردند و اینها، مرتب دست دسته این میمون‌ها در تعداد خیلی زیاد، مثلا چند صد میمون، اینها مرتب می‌مردند و گوشه و کنار جنگل همینجوری جسد اینها بود و نمی دانستن که چرا این اتفاق می افته. تا نهایتا بعد از خیلی مطالعات زیاد می بینن که یک قسمتی از این جنگل رو روی یک تپه‌ای که مرتفع بوده و زیبا بوده و اینها خانه سازی کرده بودن و این خانه سازی در مسیر این میمون ها قرار داشته و این میمون ها به مناسبت این در واقع دیواری که جلوی اونها کشیده شده بوده، از اون تونل و از اون کانالی که عبور میکردن همیشه عبور نمیکردن و بعد دیدن که این عبوری که این میمون ها از این راه رو میکنند باعث میشود که به هر دلیلی که حالا هست سلامت اونها حفظ میشه، زاد و ولد اونها حفظ میشه، عمرشون طولانی میشه و شرایط طبیعی پیدا میکنند. و از این دو سه سالی که این خانه سازی شده و این میمون ها نمیتوانند که
در واقع یلاق و قشلاق کنند بیمار شدن و نسل این میمون ها داره از بین میره که اون شهرک رو خراب میکنن و دو مرتبه درختکاری میکنن که این میمون ها از این مسیر و از این تونل یا راه رو عبور بکنن. ما هنوز نمیدانیم که حتی حیوانات درنده، حتی مورچه، حتی سوسک، حتی چیزهایی که وجود داره، ما نمیدانیم که اینها چه نقشی در حفظ تعدیل محیط زیست دارن و قرآن به ما میگوید که جانداری رو بی جان نکنید مگر به دو شرط و به دو حالت استثناء داره. یکی این که شما از اون جاندار برای تغذیه استفاده میکنید، یکی این که جان اون جاندار رو در دفاع از جان خودتون میگیرید. نوع دیگری که در قرآن معین میکند این است که کسی که قتل نفس کند مجازات او اعدام است اگر ناحق قتل نفس کرده باشد. از این موارد که بگذاریم، تحت هیچ عنوان شما نمیتوانید که جز در دفاع یا قانون، قانونی که به نوعی قانون قصاص است، یعنی حتما کسی رو ناحق باید کشته باشه، هیچ عذری هم نداشته باشه و صاحب دم رضایت نداده باشه تا بشود اون شخص رو اعدام کرد. اون هم دولت و حکومت باید این کار رو بکنه، نه شخص. این یک حالت استثنایی است. حالت دیگر این است که شما برای تغذیه این کار رو میکنید. ما که انسان رو نمیکشیم که گوشت او رو بخوریم، بنابراین اون قانون هم کنار میره. تنها قانونی که در اینجا وجود داره قانون دفاعه، یعنی اگر من به شما حمله کردم و جان شما رو مورد مخاطره قرار دادم و شما هیچ وسیله جز کشتن من نداشتید، اگر شما وسیله داشته باشید که مثلا من یک نفرم، شما 100 نفرید، من یک چاقوی دستم گرفتم به شما حمله میکنم، درسته که جان شما به خطر افتاده، ولی شما میتوانید که رفع خطر کنید، 4 نفر بریزن روی من اصلا اون زیر دست و پا له میشم، از بین میرم، احتیاجی نیست منو بکشن. اما اگر من با چاقو به یک بچه 10 ساله 12 ساله حمله کردم، اون بچه البته اگه بتواند، چون جانش در خطره، باید دفاع بکنه. این دفاع تا جایی که جان من رو بگیره جلو میره. در این سوالی که شما مطرح فرمودید، من مشکل دارم که ببینم که این افراد به چه مناسبت فرد دیگری رو میکشند، چه با الله اکبر باشد چه بدون الله اکبر باشد. گفتن الله اکبر یعنی این که اگر منظور این کشورهایی باشه که ما میشناسیم، الله اکبر یعنی به اون خبرنگاری که مشغول فیلم برداری است، میگویند به اون دولتی که به ما پول داده که اسلام رو رسوا کنیم، که قرآن رو رسوا کنیم و دین اسلام رو زیر پا بگذاریم و با ارزش‌های قرآنی مبارزه کنیم، به اونها بگویید که ما چنین کردیم، ما هم جنایت میکنیم و هم به نام قرآن جنایت میکنیم و به نام خدا جنایت میکنیم، که شما بتوانید در مطبوعات غرب خدا رو به عنوان مظهر جنایت معرفی کنید، مظهر خشونت معرفی کنید. تقاضا میکنم که بعد از این دستمزد ما رو هم زیادتر کنید، چون خیلی این کاری که ما میکنیم مشکل است. اون وقت اینها 290 نفر مسلمان رو که حالا یا اسم شیعه رو اینها میذارن یا اسم سنی میگذارن، بالاخره باید یا سنی باشن یا شیعه، نمیتوانن مسلمان باشن، چون کشتار اینها باید یک منفعتی هم داشته باشه. سنی رو بکشن بگن شیعه کش، شیعه رو بکشن بگن سنی کش، و منافع اونطوری هم باید داشته باشه که اینها بعدها به جان هم بیفتن و بیشتر و بیشتر از یکدیگر قتل عام به عمل بیاورن. این اعمال و رفتار خیانت به قرآن، خیانت به خدا، خیانت به بشریت، خیانت به انسانیت، و این افرادی که این کارها رو میکنند به مراتب پستر و بدبختر و خودفروشتر از کسانی هستند که قاتل حرفه‌ای و جنایتکار حرفه‌ای است. آدم کشه، آدم میکشه و میگوید چرا کشتیم؟ میگوید آدم کشت هستم، دلم خواست بکشم.
یا من مأمور فلان دولت هستم، در کار کشتن هستم و کشتار کردم. اما اگر کسی به نام دینی که همه آیات اون دین زیر رحمان و رحیم است، رحمان یعنی چشمه حیات، یعنی چشمه هستی، یعنی چشمه مهر، یعنی جایی که از اونجا حیات جوشان میشه، حیات فوران میکنه، به حیات به حیات میرسه، به حیات موجود میشه، به این چشمه رحمان گفته میشه و این چشمه غلیان میکنه. امواج حیات و غلیان حیات از این چشمه سرازیر میشه و وارد رودخانه میشه و این رودخانه همه جا رو آبیاری میکنه و همه جا رو بنا میکنه و زمین مرده رو زنده میکنه. به این رودخانه میگویند رحیم. اون رحمان است و این رودخانه که جریان پیدا میکنه و زمین مرده رو زنده میکنه و دانه ها رو در زیر زمین بارور میکنه و رزق انسان رو فراهم میکنه و حیات انسان رو تأمین میکنه، میگوین رحیم. قرآن از آغاز تا پایان بر مبنای رحمان و بر مبنای رحیم پایه‌گذاری شده. هر فعلی که در آثار فاعلی خدا دیده میشه تابع این دو قانونه و این دو قانون در قرآن با هم آمده. در آغاز همه سوره ها منها یک سوره که در بین اون سوره آمده. قرآن به نام نامی رحمان و به نام نامی رحیم به ما درس میدهد، به ما آموزش میدهد و ما به نام اللهی که اکبر است، که این الله اکبر در درجه اول رحمان است و رحیم است و ما به نام رحمت او جان یک انسان رو میگیریم، انسانی که اسیر ماست. شما فقط در جنگ، در زمانی که هیچ فرصتی ندارید برای اسارت شخص، برای دستگیر کردنش، برای جلوگیری از حمله او، روبروی شما ایستاده، لوله تفنگ در شقیقه شماست، در سینه شماست، رفیق شما، همکار شما، عسکر دیگری که پهلوی شماست موظف هست که جان این شخص رو بگیره، چون راه دیگری نداره. او هم اگر بتواند به تفنگ او شلیک کند، به دست او شلیک کند، به پای او شلیک کند، رفع خطر کند، نه او رو بیجان کند. نیت نباید در بیجان کردن باشد، نیت باید در رفع خطر باشد. حالا رفع خطر ممکن است که به بیجان کردن منجر بشود. ما تحت هیچ عنوان در قرآن این اعمال زشت و غیر انسانی رو نداریم. قرآن کتاب مهر و کتاب محبت است و در هیچ کجای قرآن شما اجازه تهاجم نمی بینید، یعنی هجمه و یا هجوم و یا حمله کردن و تجاوز کردن به نیرو و به قدرتی که شما دارید یا من دارم، در قرآن تحریم شده است. و قرآن کتاب جنگ نیست، قرآن کتاب ویرانی نیست، قرآن کتاب تعلیم و تربیت. چه چیزی قرآن به ما تعلیم میدهد؟ عدالت. چه چیزی قرآن به ما تعلیم میدهد؟ صلح و دوستی. از سراسر قرآن از آغاز تا پایان، صلات شما با زکات شما با ایمان شما و همه اینها با عمل صالح شما شناخته می شود. عمل صالح یعنی عملی که به لحاظ انجام اون در جامعه صلح به وجود بیاید.
چطور شما می توانید که یک انسانی رو که خطر آنی برای شما ندارد، شما یک کسی رو که گرفتید، دست او رو بستید، لباسهای او رو در آوردید و با یک لباس زیر او رو رها کردید و انقدر او بدبخت و بیدفاع است که به او گفته اید دلابش را برو و دست خودت رو بگذار روی ما تحت نفر جلویی، اون که در این حد تسلیم شماست، چه خطری برای شما دارد که رفع خطر جز از طریق اعدام او امکان ندارد؟ من تصور میکنم شما برای اینکه پاسخ سؤال خودتون رو پیدا بکنید یکی دو بار دیگر قرآن رو بخوانید و ببینید که این افراد چه فاصله ای با قرآن دارند. بیننده محترم دیگری سوال فرمودند که دین یعنی چه؟ دین عبارت است از روشی که انسان از فطرت خودش می آموزد که به وسیله اون آموزش مبانی عدالت رو یاد می گیرد و به خاطر می آورد و با انجام ابزار و وسائلی که منجر به ایجاد عدالت می شود جامعه‌ای به وجود می آورد که اون جامعه از صلح برخوردار می شود. جامعه ای در او صلح وجود دارد که در این جامعه آزادی بیان و امنیت و عدالت و برابری و مودت و دوستی و اتحاد و ائتلاف و تولید و ثروت و تعالی و صلح در اون جامعه وجود داشته باشد. دین مکتبی است که اینها را به ما می‌آموزد. دین به ما می‌آموزد که بالاترین منافعی که تو از جامعه می‌توانی دریافت کنی منفعت از جامعه است که در اون جامعه امنیت وجود داشته باشد. اگر در جامعه امنیت وجود داشته باشد تولید وجود دارد، ثروت وجود دارد، کرامت و شرافت وجود دارد. میگوییم خب امنیت چطور ایجاد می شود؟ میگوید امنیت در سایه عدالت ایجاد می شود. اگر جامعه دارای عدالت نباشد در اون جامعه محال ممکن است که امنیت ایجاد بشود. قدرت ها در جامعه باید بین افراد تقسیم بشود. هیچ کس نباید قدرتی بیشتر از دیگر داشته باشد. هر جامعه ای که قدرت کسی بیشتر از دیگری باشد جامعه به طرف ظلم و ستم پیش می رود و در این ظلم و ستم روز به روز مظلوم مظلومتر می شود، ستمگر ستمگرتر می شود. در جامعه ای که قدرت ها مساوی تقسیم نشود عدالت وجود نداشته باشد امنیت وجود ندارد. شما یک کشور در دنیا ببینید، کشورهای دیکتاتوری که خب قدرت ها یک طرف جمع میشه، بی قدرتی ها هم یک طرف جمع میشه. شما نگاه بکنید که یک کشور به عنوان نمونه به من ارائه بدید که در کشورهایی که ثروت دارند و قدرت در تعادل نیست، قدرت یک طرف جمع شده، قاعدتا باید امنیت داشته باشند دیگه. آیا امنیت دارند؟ آیا این کشورهایی که هر کدام به اندازه همه کره زمین ثروت دارند اما قدرت به یک طرف جمع شده، اون طرف رو که نگاه میکنید میبینید قدرتی وجود نداره، قدرت اونها رو اینها دزدیدند. آیا در این کشورهایی که یک سری آدمهای ضعیف بی قدرت هستند و یک سری آدمهایی هستند که فوق العاده قدرت دارند قاعدتا بایستی که این آدمهایی که قدرت دارند امنیت هم داشته باشند دیگه، ولی همه این آدم های قدرتمند با پول خودشون زندان می سازند و زندانبان استخدام می کنند و در این زندان ها خودشون داوطلبانه خودشون رو زندانی می کنند چون امنیت نیست.
فلان آقا که 80 میلیارد دلار پول میدوزده یک زندانی میسازه که 10,000 زندانبان استخدام میکنه که او رو زندانی کنند. خودش فکر میکنه مردم رو زندانی کرده، ولی در واقع خود او یک قفسی ساخته و در این قفس با پول خودش زندانبان استخدام کرده. فقط زندانبان ها البته سلام میکنند، تعظیم میکنند، ولی زندانبان هم او رو در یک قفس نگه داشتن، قفس طلایی. چرا؟ به خاطر اینکه چون ظلم و ستم در اون جامعه هست، در اون جامعه عدالت وجود ندارد، امنیت هم وجود ندارد. دین به ما به طور خلاصه اینها رو میآموزد. دین به ما میآموزد که عمل صالح چیست. دین به ما میآموزد که ما دارای مالکیت نیستیم. مالکیت در ید خداست. ما امانتدار خدا هستیم. چون امانتدار خدا هستیم باید مطابق قانون امانی عمل کنیم و این قرآن کتاب قانون امانی است. قرآن به ما میآموزد که ما نسبت به یکدیگر مدیون هستیم و هر کدام از ما باید جامعه بشری رو به نفقه نگه داریم و جامعه بشریت مدیون هست که به من نفقه بدهد، من به تو نفقه بدهم، تو به من نفقه بدهی و در این تعامل تشکیل یک نظام اجتماعی بدهیم که افراد نسبت به همدیگر دارای حق و مسئولیت مشترک باشند، متعامل باشند با هم. یعنی کسی که نانواست با کسی که کفاش است، کفش و نان رو بین خودشون مبادله کنند. حق و مسئولیت در جامعه بر اساس عدالت معاوضه و مبادله بشود تا جامعه‌ای برقرار بشود که از امنیت برخوردار باشد، از عدالت برخوردار باشد. وقتی که در جامعه عدالت و امنیت بود، بین مردم محبت و وابستگی ایجاد می شود. مردمی که وابسته با هم باشند، در این وابستگی ایجاد اتحاد می کنند، ایجاد ائتلاف می کنند، با یکدیگر تشکیلات به وجود می آورند، مرکبی از قدرت مضاعف در سطح جامعه به وجود می آورند، تولید می کنند، ثروت ایجاد می کنند و این ثروت رو به برابری و عدالت تقسیم و تقسیم می کنند و جامعه بنا می کنند که در اون جامعه تعالی و قدرت و ثروت از آن همه است. این چیزی است که کار دین است، مفهوم دین است. خود قرآن به جای این پرحرفی های من در یک واژه و در یک جمله مسئولیت قرآن رو بیان می کند به صورت دستور که عبادت همه باید باشد. کونو قوامون به قسط، باشید رستاخیز کنندگان، برپاداران، بعثت کنندگان عدالت، عدالت اجتماعی. این هدف از دین است. بیننده محترم دیگری سوال کردند که آیا واژه لوط را هم مانند واژه لعنت ملاها نادرست معنی و تفسیر کردند یا نه؟ واژه لوط در قرآن آمده و مربوط به قومی است که از مفهوم اون، مفاهیم اون آیات اینطور برمی آید که به نوعی جاذبیت های جنسی غیر معمول و غیر متعارف وابسته بودند و مایل بودند و قرآن این کار رو منع کرده در مورد اونها و گفته است که دلایلی هم در قرآن ذکر می کند که چرا جامعه به طرف انحراف جنسی حرکت می کند که وارد بحث اون نخواهم شد الان. ولی قرآن هیچ قسمتی ندارد که مکتب نباشد. یعنی هیچ کجای قرآن نیست که چه داستان باشد، چه اسطوره باشد، چه محکم باشد، چه متشابه باشد، قرآن مکتب است. هر واژه‌ای در قرآن، هر جمله‌ای در قرآن یک مکتب است و یک موضع است و یک موضوع است.
در مورد لوط و قوم لوط نشان می‌دهد که به مناسبت علت‌هایی که ما اون علت‌ها رو در جامعه به وجود می‌آوریم، جامعه معیوب می‌شود، جامعه مجروح می‌شود و جامعه‌ای که از عدالت خارج می‌شود، از حقانیت خارج می‌شود، انحرافات مختلفی در جامعه ایجاد می‌شود، من جمله انحرافات جنسی. قرآن انحرافات جنسی رو به صورت یک عارضه و به صورت یک بیماری تلقی میکنه، نه به عنوان یک جرم. به همین مناسبت هست که شما حکم زنا در قرآن دارید، ولی در مورد روابط غیر معمول جنسی یا انحرافات جنسی حکم مشخصی شما در قرآن ندارید. به نظر من علت این وقوع این و شرایط در قرآن این است که منحرفین جنسی بیش از آن که جنایتکار باشند یا مجرم باشند، بیمار هستند و قرآن در واقع احکامی که در مورد منحرفین جنسی دارد که اگر عمری باشد که نمیدانم هست یا نیست برای ما، در اون موارد از نقطه نظر روانشناسی و جامعه شناسی باید با دقت به اون آیات پرداخت که این سوال رو هم که قبلا کردن و متاسفانه ما فرصت پاسخ دادن به همه اینها رو نداریم که موضوع انحراف جنسی چرا در قرآن مشخص نشده و تنبیه اون مثل تنبیه زنا قاطع بیان نشده که چه بکنند در مورد وقوع انحرافات جنسی. علت این است که انحرافات جنسی میتواند که بعضاً بیماری باشد، میتواند که جرم باشد و میتواند که ترکیبی از هر دو باشد و قرآن بر اساس عدالت نخواهد بود اگر در مورد آدمهای بیمار اونها رو مجرم تلقی کنه بدون اینکه به بیماری و علت بیماری اونها اشاره کنه. قوم لوط قومی بودند که به علت عدم برابری و به علت اشکالاتی که در جامعه وجود داشته و قرآن به همه اینها اشاره میکنه، این ضایعه و این عارضه در جامعه به وجود میاد و به غلط و به اشتباه رابطه جنسی مرد با مرد رو از ریشه لوط استفاده کردند و به اون ترتیب ازش استفاده کردند که به نظر من به هیچ عنوان صحت در این کار نیست و اجازه هم در این کار نیست که ما یک واژه‌ای رو که نام یک قوم و قبیله است به یک عمل زشت اختصاص بدهیم. درست مثل اینکه امروز اگر که فرض بفرمایید که این حرکت توطئه آمیز معروف به طالبان رو در یک منطقه خاصی از یک جای جهان انجام دادند و بالاخره خب افرادی که اونجا هستن یک قومیتی دارن دیگه، حالا ما از فردا طالبان رو در ارتباط با اون قوم شناسایی کنیم که بعضی ها هم میکنند این کار رو و این 100% یک کار خیانت آمیز استعماری است. یعنی ریشه این کار در استعماره که بین اقوام دشمنی ایجاد بکنه و بگویند که بلی چون بیشتر این افرادی که طالب هستن در فلان جای دنیا ریشه کردن و اونجا به وجود آمدن، بنابراین کسانی که دارای اون قبیله و عشیره و هویت عشیره‌ای هستند، بنابراین اونها طالب هستند. یعنی کاملا سرنا را از سر گشادش شروع کنیم به نواختن و این کار کار استعماری است. این نوع برخورد و نگرش به موضوع لوات و لوطیگری، این واژه‌ها را که استخراج کردن، همه اینها باید عوض بشه برای اینکه در قوم لوط پیامبر هم وجود داشته. ما در اثر نادانی وقتی که از این واژه به اون منظور استفاده میکنیم، پیغمبر اولوالعزم خدا رو به انحراف جنسی محکوم کردیم. ما درست همون انسانهای نادانی هستیم که روی شاخه درخت نشستیم و درخت رو میبریم. قوم لوط، لوط چه کسی بوده؟ لوط پیامبر بوده. لوط که هم جنس باز نبوده، لوط که منحرف جنسی نبوده که امروز ما از این ریشه استفاده بکنیم. یک سری افراد منحرفی در اون قبیله وجود داشتند، چرا ما باید نام قبیله رو با نام انحراف جنسی برابر کنیم؟ پاسخ شما این است که همونطور که لعنت خودتون تشخیص دادید و فرمودید که همونطور که لعنت یک
در واقع تفسیر غلط و یک نوع اینترپریتیشن ناحق از او ساخته شده و میگویند این لعنتی است، یعنی نفرین شده است. مفهومش که ما میگیریم، بهترین مفهومش این است که نفرین شده، در صورتی که در قرآن اصلا معنی نفرین نمیده. خدا که کسی رو نفرین نمی کنه، ما نفرین میکنیم که خدا یک کاری رو انجام بده. ما آرزوی خودمون رو به خدا میگوییم که این رو مورد شدت عمل قرار بده، اینو زجر بده، عذابش بده. نفرین میکنیم که بد بیاور برای این. خدا به کی نفرین میکنه؟ اگر لعنت معنی نفرین داشته باشه، لعنت همونطور که بارها عرض کردم در واقع دوری از خداست. و اگر ما کاری کنیم که در قانون لعنت قرار بگیریم، در قانونی قرار گرفتیم که به موجب اون قانون از خدا دور میشیم و ما چون همیشه بین خدا و شیطان زندگی میکنیم، این نیست که از خدا دور بشویم و رها بشویم. ما هر چقدر که از خدا دور بشویم به شیطان نزدیک میشویم، تا وقتی که از مرکز ثقل خارج میشویم و جذب شیطان میشویم. یا اگر از آن سو اونقدر به خدا نزدیک بشویم که جذب خدا بشویم و از خود فانی بشویم و به وجود او بقا حاصل کنیم و باقی بشویم و یا رودخانه ما به دریای وحدت متصل بشود. دقایق کوتاهی به تنفس می‌پردازیم. از طرح سوالات شما بسیار ممنون هستم. باز می‌گردیم، دقایق دیگری با شما خواهیم بود و بعد شما را به خدا می‌سپاریم برای شب‌های دیگر. با ما باشید.